ثریا توی قسمتی از خاطراتش تعریف میکنه که شاه دستمو گرفت و به بهونه اینکه کتابخونه‌شو میخواست به من نشون بده منو برد اونجا. وقتی داشتم از کتاب‌ها و کارهای چوبیش تعریف میکردم، یهو دستشو دور کمرم انداخت و خودشو به من چسبون. اگه شما هم میخواید بدونید توی اون شب چه اتفاقی بین ثریا و شاه افتاد، تا انتهای ویدیو با من همراه باش. بعد از اینکه به تهران رسیدم و فقط تونسته بودم چمدونامو باز کنم، یهو صدای زنگ تلفن به صدا در اومد. یکی اونور خط گفت برای دوشیزه اسفندیاری این امکان وجود داره که امشب پیش ملکه مادر بیاد. امشب ترتیب یه شام کوچیک خودمونی داده شده که ایشون هم باید حضور داشته باشن. چشام یهو گرد شد. دعوت به کاخ؟ در حالی که من قصد داشتم استراحت کنم. یهو پرنسس شمس که انگار موش آتیش زده بودن در اتاقمو باز کرد. تلفن هنوز قطع نشده بود. چجوری میتونست به این زودی سر برسه؟ حتی یک ثانیه هم نمیتونستم توی افکار خودم غرق باشم. لباسام بود روی تخت زیر و رو میکرد و میگفت این پیراهنو بپوشید. بعد از اونم که دیگه مراسم آرایش کردن. 2 ساعت طول کشید. جواهر، عطر، آرایش. انگار عقربه‌ها با هم مسابقه میدادن. شمس به آرایشگر میگفت رژ لب خیلی کم. اصلا بذارید خودم درستش کنم. شمس یه مگس مزاحم بود. بعد از اینکه این کارا تموم شد به سوی تاج الملوک حرکت کردیم. یه خانم سالخورده توی سالن منو پذیرفت. دور و بر تاج الملوک و برادرها و خواهرای شاه گرفته بودن. ملکه مادر منو بوسید. خوشبختانه من از کودکی با خیلی از این سنت‌های ایرانی آشنا بودم. مثل احوالپرسی و جویا شدن جزئیات سلامت و اینجور چیزا. یهو یه صدای بلندی از یکی از خادم‌ها شنیده شد. اعلیحضرت شاه وارد می شود. همه از جا بلند شدن. شاه با لباس نظامی ارتش ایران متین و با ابهت وارد شد. برخلاف صحبت‌های شمس چهره شاه خندان بود. اندامش متناسب و جوان بود. اعتراف میکنم که دیدارش واسم مثل یک ضربه صاعقه بود که به سرم خورد. شاه مادرش رو بوسید و بعد از اینکه خواهراش بهش تعظیم کردن و برادراش اونو اعلیحضرت صدا کردن به من نزدیک شد. منم طبق آداب میبایستی که نگامو پایین بندازم، اما واسم غیر ممکن بود. بعد از اون منو به نشستن دعوت کرد و یه سری سوالات ازم پرسید، مثل اینکه چه مدت تو پانسیون بودم و تحصیلاتم تو چه رشته‌ایه. بعد از اون موقع شام رسید. یه میز بزرگ با رومیزی سفید پهن شد که روش شمعدونای سنگین درخشان، ظرفای کریستال چینی گرون قیمت و کارد و قاشق چنگال نقره بود. برخلاف تشریفات درباریشون با مهربانی منو سمت چپ خودش نشون. بین ما نگاه‌های رد و بدل شد. چه دزدکی چه آشکارا. غذا هم خیلی لذیذ بود بدون شراب و الکل. حرفایی که سر میز شام میزدیم آروم و معصومانه بود. مثل 2 شاگرد مدرسه که با هم درد و دل میکنن. شام که تمام شد هممون به یه سالونی رفتیم که کاناپه‌های پف کرده اونجا بود. ملکه مادر دختراش رو 2 طرف خودش نشوند و در حالی که بی تفاوت بود دستشو به پهلوی کاناپه تکیه داد و روی کاناپه لم داد. و بعد از اونم گفت که بیکار نشینیم و یه بازی لفظی دست جمعی رو شروع کنیم. بازیش در مورد جغرافیا بود. همه چشما سمت من بود. انگار همه ایران میخواست هوش منو امتحان کنه. شب نشینشون تا ساعت 11 تموم شد. بعدش هم عمه فروغ منو پیش برادرش امیرحسین خان بود. از شدت خواب زیاد نزدیک بود بیفتم. زنگ در به صدا در اومد. پدرم بود. رنگ پریده و پریشان. بهم گفت ثریا، شاه از تو خوشش اومده. واسه ازدواج باش آماده ای؟ یهو از جا پریدم و گفتم چی؟ همین الان باید تصمیم بگیرم؟ پدرم گفت بله، از همین فردا نامزدی اعلام میشه. بعدش هم ادامه داد اما دخترم، من قراری رو که با تو گذاشتم اصلا فراموش نکردم. اگه این ازدواج انجام نشه همونطور که بهت قول دادم میری به هالیوود. هیچ اجباری هم توی این ماجرا نیست. اما اگه پذیرفتی اون وقت دیگه نمیتونی تغییر نظر بدی.
چون برای بختیاری‌ها بی‌آبرویی به بار میاد. حالا نظرت چیه؟ بدون اینکه فکر کنم گفتم به شاه بگید من آمادم. همسرش میشم. اولین بار بود که یه مرد توجه هم اینجوری به خودش جلب کرده بود. بدون اینکه کلمه‌های اصولی بین من و شاه رد و بدل بشه، انگار بین من و اون یه کشش نیرومندی برقرار شده بود. منش اون نشون دهنده یه رمانتیسم بود که یه دختر جوان که من بودم و شاد میکرد. شیک پوشی و تربیتش هم نشان دهنده یه فرهنگ و آداب اصیل بود. مخصوصاً شتاب زدگیش غرور زنانم رو راضی میکرد. مگه غیر از این بود که بین تمام دخترای جوانی که مشتاق بودن بهش معرفی بشن، اون فقط با دیدن یه عکس منو انتخاب کرده بود. من، ثریا اسفندیاری بختیاری. فردای اون شب عکس من توی روزنامه‌ها چاپ شد و اعلامیه‌ها هم نامزدی رسمی ما رو اعلام کردن. 18 سالم بود، اما گفتن 20 سالمه. برای اینکه تفاوت سن زیادمون کم بشه. مسائل انقدر سریع پیش میرفت که سرگیجه گرفته بودم. یادم اون زمان ایران دچار بحران سختی شده بود. به خاطر همین تنش‌ها بود که شاه تصمیم گرفت که مراسم نامزدیمون هرچه ساده تر برگزار بشه. 5 ساعت به جشن مونده بود که متوجه شدم لباس ندارم. هرچند که یه پیراهن از پاریس آورده بودم. اما آستین کوتاه بود و فکرشم خیلی سخت بود که ملکه آینده ایران توی همچین مراسمی با بازوهای برهنه ظاهر شه. بازم شمس به دادم رسید و اداره کارها رو توی آخرین دقیقه ها به دست گرفت و گفت هیچ مسئله‌ای نیست، درستش میکنم. یه خانم خیاط رو از خیاطی اعلای تهران پیدا کرد و فوری آورد. اون قبول کرد که پیراهن سفید آستین کوتاه‌مو به یه لباس رسمی تبدیل کنه. پیراهنمو برداشت و برد و چند لحظه بعد سر کلش پیدا شد. با یه پیرن عجیب غریب با آستین‌های ناهماهنگ، اما به هر حال بازوامو میپوشون. همه چیز زیبا بود. کاخ مرمر، تالار بزرگ آینه و تعداد زیادی از عکسای من و محمد رضا. برای بی‌نهایت زندگی احساس خوشبختی میکردم. شب وقتی که ارکستر شروع کرد به نواختن، ما رقصیدیم. دست‌هامون رو توی دست هم فشار دادیم. شاه دم گوشم آروم گفت با من بیا تا یه اتاقی رو توی این کاخ نشونت بدم. دستمو گرفت و به کتابخونه‌ای که نزدیک تالار بود برد. توی اون دفتر دیوارها و سقف از مرمر و عاج و طلا و چوبای گرانبها پوشیده شده بود. در حالی که بازومو گرفته بود پرسید اینجا رو دوست داری؟ جواب دادم خیلی شگفت انگیزه، خارق‌العاده است. میخواستم نشون بدم که دنیاشو خیلی دوست دارم. کارهای چوبی و کتابهای کمیابشو کلی تحسین کردم. یهو شتاب زده شونمو گرفت و دستشو گذاشت دور کمر خودشو به من چسبوند. اما من خودمو کنار کشیدم. بعدشم توی دلم گفتم ای دختر بیچاره نادان. شاه داشته این پا اون پا میکرده تا اولین بوسه رو از من بگیره. از کتابخونه بیرون اومدیم. من سرشار از شادی و نشاط بودم، اما اون تبسم تلخی داشت و چهره‌ای درهم. تنها فکری که همش توی ذهنم میومد این بود که در آینده باید با یه ازدواج از آن هم باشیم. ممنونم که تا آخر این ویدیو منو همراهی کردیم. اگه تا الان عضو کانال ما نشدی، لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم بزنید تا اولین نفری باشید که فیلمای ما رو میبینید.